سلام خوبی؟ بفرما خواهشی کنیم سلامت خوبی؟ خسته نباشی سلام الزهر مرة أروى والسلام المرأة تخيروا صار لا ترجع أنا ما يصدق أنا أتنو يوم أنا أتنو يوم رواني يا شو صفة وايد يرى ما تنمشي کارمندان با هونم درست بکنم من 5 روز بیام باقی بینیم از دامتون داخل صادرت شاید میخوام نیلون شو میخوسی مرسایرت ها وسخ بیت هونم درست کن شو نخوام بخوسم تو خلیص سکر بابا شو صفر بابا یا ما بالا یا رزی میخوای برام مازی برام نشو بزنیم شاپ دست تلمس برام دو نشو بزنیم یا برام تنس فاج ما دیگه خاطر باسی کن تو زنده من نابود شد و دیگه اون دوست نشو بود نه دوست ندارم تو برام مازی جان چه صفت قرأت كين داس التلفزيون الرواني اشخاص تو بدأ سكني وما دا تصير صابوت كنا هارو ليه ما قيافات اصلا بیشتر خوب نکن وزاندان چه صابت خوده بدراك فهم سيمو فهم هيك سوا بشین کن واو نيشنو رواني بشین کن نيشنو چه صافت نيشنو سيسي وقتی من دوستم داشته بابا هم استاد میخوانه خب نیخوام با من رو بحث کنم قیافه خوبی نداری بازم بیکنی آبا قیافه تو بود داری قیافه داشته بود اشمی زمان ما برزیده نیرم برای اصلا خوب نکن نیرم از نیستی سعید تونی چی بود سعجان؟ برو زیدون نیرم برو زیدون برو زیدون برو زیدون سعو باید قیافه جاده نیرم برو زیدون باید چه صفر واو نیرم واسطه بس سراته گمخه ایگه فچی کنه حرف اهمیت چینو باید ریختی می آن خروی سره خود کسی قیافه خود کن جان می آن خروی خود می آن خروی اچی من می آن خروی روانی ازت طاهر نیستو تو نه انسان تو سگی ما دیگه به تا بسازیم ما دوست دارم میفهمی تا من دوست داشته بود نیخوام کنم خیلی بینی چه زل چه شهر رو هر رو داره بحث کنی تو میفهمی ها این داره بحث میبینی کوری یا کورا بینیده خب بوند ساته کمان من زبون آدم من چی آدم نخریدی فوسته بعد شیارم خردی جان جه درامه منینی تکنیک گرفتم اون سرشو آشقاش با قیافه جنده روانی تو صفت بعده برازی واو برازی با قیافه دیشه جان دیده جنده تنی ايش نفر خون بجی انا ما تخافوا سوالي ما خافوا واو شو صفت هزار بار نیگم بشی هزار بار نیگم بشی شنو با قیافه دیشه دیوونه تو باید آتا کنی ها هر رو چیزا اینو درست کنی هر رو آزو قیاره دیگه ها تو نیفهمی ها نیفهمی ریخت دیشه چه صفت چی خیلو چیزا مبهمی بود ها قطع دابل میبایی قطع دابل رومانی جان چه صفت عده با قیافه اکسپیده نکو بعدم تو صفت Blanco, blanco. Vade. Blanco. Vade. Blanco, ce să vade? کارمندان میگم خیبینه کاری کنم من نمیذارم مزاحمی نمیذارم ما کاری دوست که تو داشته میفهمی؟ باید در بس کنه چی نه چی نیخوامه بتره دوست نارم نیخوامه پشیمونی بود اد گفتم این کارش میکنی پشیمونی بود پشیمون چی بوم ها پشیمون مرده ها من
پشیمون نیموی با اچمه زندگی باش باش قیافش این شیطونه شیطون خطی اچمی باش بچه گینا بسیرم روانی می زمان ساچه نیمو می زمان نیمو ساچه ایسته بینی ایسته بینی یه بار به یه آب غذا دام تا حالا من تج نچرده اوسا تی قانون نمیشه دست یه کار مخدیه باز همون اخلاقی من درست نشم سیتی چی بخری ایسته چفت بابا روانی موساته باسی موساته بای موساته بای وایدو باش باز باز کنم وای موساته جنده چه صافه وجدان نداری تربیت نداری آدم نیست ساعت وجدان داری تربیت داری بی تربیت شب در تخت ورد زنم تیام اوس تیت من قضی دارم بزنم تیه دمر سر زنده به فوشی دوستی چه برجون چطوره نبود ها برجون چطوره نبود آشکار نازش موب کارت انزام چی نگو چه صافت فچی که زنه خشتیم بدار روانی ما تلاشی کنم زر باسی کنم باز تا خود و زن خود و بوی صدا آینه هزار باراتی هزار باسی کنم چی مزیه برم نظر باسی کنم چه بتونم نکتر بزنیم بیت ساره نرورتیلت کورا بیره نیتره چی منه ببینه چی لاله نیتری روانی اچمی نمیره چه زر باسی کنم آیا سلام آسد تو بیت ساره ماکو بازه بیار جنو بارده آقا لطفا امروز کمک بده تا اینو ببندیم باشه چه نبدأ ویدیو رو قطع بکن بعدا باشه چه با هر روتونه بوند مدا هر رو با بوند تا ساکت باسی هر رو بخوام کار کنم با تونه بوند مدا را این چه اخلاقی چه تجربه دست فکر کنی به خاطر چی بندمه فکر کنی سج هاری چه بخوای پامو بجوری تو چه دعوای کنی دعوای کنی چه آدم بید چه ناقی آدم بود چی من تا قضیه نه بگم سرم هر روز در میام من بیشتر سیه بسمه چی من نیت هر رو بند نگفتم چی من حامله چی من مثلا سرات بان چی من حامله این چند روزم به خاطر این نداشتم دستش میسوشه به چیون بسشه بین من یعنی خدای عالم قسم فقط گوشت ماست کن یار پلی چیزا نام پوشه فقط کوچش تزار بنا بخی و چیمه بزنی متحال دو تا بچه از دست دام این بچه سومیم اگر یک خراشی کوچش ببینه جور ایزنه مرد چه به حال مردن نه بده داویاتی زنی سال مورد
بله. گفتم اون رو چرده و چیش بردیش اون رو چندان درآوردی گیسته ایجاد کنه بخاطر میبیا خانم درست برم از سخت بیار من استاتونه بدبخت بیچاره کنم گیرم بخاطر تنه چه صفت آی دار طفل قیافت بیا روانی چه هر بیرون مثلا نفهمسم این کلمه یه ارزش بیرون چه نگفتی چی من بسه داره سرکم و نفهمسم تو من چه رو ایره من سیه روزه دیگون چه دخالتی کنی من زنده ما سه نفر دخالتی کنی من زنده تنه نابوری کنم بیچاره جان چه صافت ده غلطی کنی برش بیمارستون غلطی کنی تو دنیا را دیرو جان آشخار ما خرمیزو چه دایی چند میکنم بایبا خرمیزو بیزاره سعی کن باشه اولین ندارمش خوش اولین این بسه شده گفته نه چی من بسه داره بعد و خوش بخود خود باید و بعد وقتی بیسار اون یه چیز داره بیره بخاطر ویتامین بیچاره چه دیست زمان در زندگی بسه و دیدن نیم چه زفتش کنی بزرگش کنی دیست زمان الان باید قصه بخرید الان باید حسودی بکنید الان باید از قصه بترچی
چیزی هر رو ایرو تی بدبخت نسم بود اینا من چه دیگه چی برای واسه تو زمان طبق خشین نرم باید با وانتن آواره کنم این فهمی؟ رانی است حامله بیا تو چونی مزن منی زنی؟ سایک من سال بسو خانه بس سایک جم مادام هستون ممنون دست نکن بچرده من خرم نه زنم جیم رازه بزرگی دارم پنهون کرده زنه شامله بود که ما از گفته بود 2 سال داشته بود هیچ سیمه ندارستن روانی خزادت به چشم ناره بی تو سیمون مهم نیست چیزات کدوم دام بگم مهم نیست سیمون با تو دستی نمهمی چه زمان رو دیدن نیایی زمان رد شد نبینی اصلا نشبته سرای بنگرم سمه خود بسری سری بدن بازم سرای ها یعنی کسافت خزانت به چشم اون سانسی که اصلا میده دست تو بچه بزنم از این پس حق نداری حتی نگاه خچیمه بکنی نگاه چون برای دستش از یه پاس کن یعنی فرد چرد هروی درخت با هم دیره یو از یه پاس کن مثل دار بیاری کنم مکن بعده قیافت جانه مامی تخته زنمه چه قطع بود بعد روانی جان باید هاشتی بازم میزنم بچه دم زن من نیزنه و با خواه قد انقدر زوری برای واسه تیگاه چه کرو پشیمونه بود ای حرفی چه همه پنتون چدی پشیمونی بود چه دم اصلا یه دریبه هم پشیم بابا ایتی را چی جری؟ با قیافه اچ بیه چی خیر هر ایرو بچه دم از زمان مچیت نیگو اینا معروض افین بجور مچیتی کنم جان باز بیرمه اصی حرف اون بزیره اویده این یک سنه به پاسنی هیچی به دست نیده هیچی به دست نیده باز چه بگیرم به دستم یا؟ سخت چرا میدم دستم ایسو باید باید اضافه نکردی
زنه دان برا بزیر برا من که بدبخت مالو واسه زنه من نابود شدی آخرش فاخد زیره آخاطر بس در زیره نده چی ست خلاص سوار بلاش دل تو حسد میگی باز با دست نکن باز چی دارم بازم میکنی امید دست خوش اصلا من آرام حساب نچی من خیلی حساب چی نه تو آدم بیگه الان درخت بسته نگی اصلا کن این بلاهایی که سرمولی اپشیمونه نچردم بهترش دور نزنی اصلا بیشتر خون نکن سیزه ورمدارم باز ده اما قیافه جنده خزالت بچه یسه بحثه آنی ترانسکاری کنم سسرانی کنم ولی یسه چه بازابون شاید خداوند رسید به سوسه من این زمان دلم سیتی نیست زمان فش مکن این بچه هم مثل بچه قبلیمونه که از بین رفته یه اونزوری ها نیستو باز پاسگاه بیا ایرو و تو رضایت بجره امضا باید بسونه که هر موقع بچه موعچی مثلا مدی مقصر تونی هیچ گیری چیزی من اگر این کار نچردی نیلو مسانی این نیوز ما برانه بودیم اگه صحیح زمان نمه امضای کنم باشه نه طریق این زمان عباس که اونه بهم الان در تاسو چه میفهمی؟ این کار دست بر میاری بدترین کار دست بیان چون برای واسه بیام این مثل خیلی نیستم و خود بدبخت چی کنم دل خدا چی منو بیساره کنم تو دلت چی من فقط بیسوست اما چی من نزنم بیساره آبا باش بگم ما کارا بسش نارم کاری آخوش هم نه آخو بگه را بازی رو برای خوری زوی بازی زفت کنم اگر خیلی کار نارشم و دونو بسش سالم همین راحت نایست با خدا کسانده و تایم دنیا نیا هر حرفی بزنم کافی آسان باز میکنم باز کن راز اگه پونه بزرگتری باز میکنم تو قیافه اچ بیره ایتی سینی هم ولی سی شیطونی من اکتا چیزا دی آتنا بازو سه حامله بیا باز ما حامله بودی اداره من درار چه دناسیده بسوس بدبخت من سیفیتی بو ها سیفیتی بو باید از سودی کلید آب بتره چی بیشتر خواستم بتره چی از سودی باز بیا باز بیا میستم تو چه تو چشم شدم هر کاری بچه نیت هست دارم بچه بدبخت بس میگوی سوتو رو زره نچه نبگو لاتوان روانی این سجی سگ بیافته آی چیز زنده میشه دیرم سو بدبخت بیافته چی
باز کن. نیاسو مکو باز کن. بله باز کن. آی دای بدای قیافه نیشه قیافه آرام نیبه هیده هیده بده قیافه آشان و هرچی ما دفتر باز بوری خیلی آقا انگاه بکن هرچی ما حامله به تو صورت میداره؟ با من بچی عشقا ای صحبت میکنم ما من حرفام مردی وای دایم
که از سامون نخورده بیشتر خوش چی آجا نه قیافه گنده ایگاه من برای چه صافتون یه ساعتی کار من انجام بدم روزی 5 دقیقه کاری کنم اینم کار انجام باید مثل سری زحمت بچشید مثل خیلی باید کار کنید من زار باور کنم با سر تبا دینار نیا نه با مثل صحبت صحبت کنم بعده صحبت نکن صحبت کنم هرچی چی بزنیم بجریم من آدم صحبت کنم اصلا صحبت بعده صحبت نکن وای دایی بدایی صحبت نکن بچه صحبت نکن نکن بعده تو اصلاته یه سره داد بیداد نکن یه سره مزن چه جیگه تیکنه صحبتی کنی سمر صحبت نیست هر رو من شیر آدم نخردیه یه خیلی نتانم که تایفزه آدم میابی وزده شلاخت چی خیلی خالی نیبو فقط از ایرو بره فقط از ایرو بره فقط از ایرو بره وازش کن زیر بره وازش کن فقط از ایرو بره چه نبینه من فقط سشان قیافت نبینه ایرو واس فقط سشان قیافت نبینه بره بس تیام نه بابا ای وازی بود ای صلاح کنه بس روانی بزنید بایی بیا برا براکو سیام بس سکم برای ما بیا برا برا از ایرو نه ترش که برا بیا خواهم اینو موسی برا ترش که ترش که و یه برا کنو برا دوی برا چی اندیده فقط پات دمونه فقط پات منو حیاتو زوری زنمه چه خرس بزای خرس خیم بیاری و تو گفتم هشیمه ها بده یاد کنی و تو گفتم چه حسودی تو و تو گفتم حسودی تو با اینزینه ترچ کنی برن نگفتم واسه یاد کنی دو تا بچه ای ما از دست دیم چه سودی بترسی ها دو تا بچه ما از دست دام چه سودی بترسی ها چه بچه سومینه از دست بدم ها
اونجای آقای پراتو بله فقط این زحمت واسه من بشش فردا چه خواستی بیا اینجا سر به ما بزنی خب با یه پلیس که سر در بیاره که تعهد بگیره چیزی خب که امضا و تعهد از این خانم بگیریم که اگر روزی خدای نشرده اتفاقی برای حکیم افتاد ما قصر نباشیم باشه چشم فقط تو فرما یا قشنگ تعهد ایدی و امضا ایدتی سونام که هر روزی صدمه حکیمه دی مقصر تنی یا هم یک ثانیه نینایی نیوزی آره نگاه باید برم هرچی این خونه را زودتر درست کنیم بهتره بله این هیچی هیچی نمیخوام دیگه داخل اون چادر بمونه یه وقتی بلای سرمون میاره خدیجه خب که چندیه با خونه خودمون درست باشه که زیاد بیرون نیاد صدمه به هیچی بزنه بله سختی من فقط همینه که خونه رو درست بکنم با یه در حیاتی بخریم و در حیات بزنیم بله نمیتونی بیاد داخل نهایتش بیاد داخل دوباره میدادنش بیرون درا میبندم ولی اینجوری مثل یه سج هاری میاد داخل فقط تو کمک منو همراهی کن و به من لطف کنی خونه رو درست بکنی خب بقیه‌شو خدا میدونه چیکار باشه چشم من اشتباه کردم بهش گفتم حکیم حامله است بله سبانی بودم اصلا من خود شد چینو گفتم اشتباه کرد ولی آخرش میفهم بله بله آخرش چمش بزرگ اصلا میشد چمش میفهمید چه هم بله حالا رازها رو پیدا کنیم نمیشه چه همیشه دعوا باشه بله اصلا خودتو بذار جای من تا حال منو حکیمه دو تا بچه از بین رفت دو تا از بچه از ما از بین رفت یه خدا یه نعمتی دوباره کرده یه لطف دوباره کرده بچه سوم به ما داده بله دیگه خدا داره ما رو امتحان میکنه بله اگه بچه سوم که از بین بدی چه بچه نمیشه چه هم بچه همینجوری چه نیست دیگه خدا به ما بچه نکنه بله
ما 2 تا بچه از بین دادیم، نمیدونم چه سودی به خدیجه میرسه. ها به خدا. آخه چه سودی به اون میرسه که داد بیداد میکنه؟ چه سودی به اون میرسه چی بخواد بمیره از این دنیا بره؟ اینو مادرش، من قسم میخورم خدیجه و مادرش با خدا نیستن. اصلا خدا زبونم لال قبول ندارن. چرا این همه داد بیداد؟ چرا این همه درد و سر؟ آخه تو از هر کسی که تو این روستا بپرسی امید حالش چجوره، خب داخل این روستا تو برو به همه زن به همه مرد بگو حال امید با زنش حکیمه چجوره، همش دلشون واسه ما میسوزه. میدونن که ما فقیریم، بله میدونن که من یه جوون نابود شدم، همه دلمون واسه من میسوزه. بعد این خدیجه این شیطون عوضی با مادرش، این دوتا یه چیش، اون چه زن من میشه اونم مادر زن من میشه. این دوتا دلش واسه من نمیسوزه. ببین تا چقدر آدمای کثافتی هست بلا نسبتشون. خواهش هرچی که باش کاری نداشته باشم بهتره. بله اگه من برم اونم داد و بیداد خونه تشمیل بشه، بذاره خونه تشمیل بشه. آقای پراتو اگه ما بریم داخل شهر یه خونه کرایه بکنیم بهتر نیست؟ پول نداریم به خدا. که خوبه. اینجا فایده نداره. اینجا خوبه ولی نشه واسه من و حکیمه حامله است دیگه الان دیگه. اینجا واسه ما فایده نداره. اگه یه خونه داخل شهر کرایه بکنیم حداقل 6 ماه الا 7 ماه تو اونجا باشیم، فقط بچه به دنیا بیاد یه خب کار ما حله دیگه. بله اصلا ناحیتش دیگه نمیام. ناحیتش اونجا هم نهایتش من برم شهر دیگه مزاحمتون نمیشم دیگه. میدونم که خدیجه کثافت نزدیک ما نمیشه. نه این عزیزی. زندگیشو انجام میده، منم میرم سر یه کارگری، میرم یه نون حلالی با بازوی خودم نوری در بیارم بخورم. درسته چطور تا این موقع خیلی به درد من خوردی، وظیفه دستم من در نکنه لطف شدی. عزیزی، وظیفه من. ولی اگه ما از اینجا بریم شهر خیلی بهتر میشه. اگه کسی باشه که پول کرایه رو بده، من 100% میرم. من شک نکن که 100% میرم. حداقل کارگری میکنم واسه خوراکیمون، واسه آذوقمون. ولی بله. پول کرایه رو دیگه یه کسی بده خیلی بهتر. چی من؟ یکی برایم داخل شهر یه 6 ماه 7 ماه یه خونه کرایه بکنیم اونجا بهتر نیست؟ بهتره؟ حداقل بریم شهر اونجا میتونم برم کارگری، میتونم رفت سر یه شغلی، سر یه کاری. تو هم اونجا فقط کارا خودت انجام میدی، منم میرم دنبال کارگری و یه بچه مونم به خوبی به دنیا میام. بله من از اینجا برم به خاطر خودم نیستم که بگم آسایش داشته باشم، به خاطر اینم نیستم که بگم آسایش داشته باشه.
یعنی به خاطر اون بچه دیگه بچه سوم ما. بله. خدایا خود کمکشون بکن که برم سر زایگاه خوب، برم داخل شهر. دختره هستی گوشی دو هی نمیگو چه تو بیسی برای شهر میکنم ما بیتی که تو برای شهر زده کنی پیتلا آمده دیگه ها کرد بدبختی بیچاره من عقل سر منو چرا ناره یا بشین به قیافه اچ میگه نگو چه تو میرم ما یه روزی ایران از یه چکنه نبینم. اون روز شاید پیتلا هم نداره بود بدبخت هی گو چه ببین یه حرفتون دوشه. من اولینش اشتباه کردم با تو گفتم حکیمه حامله. دومشم این حرف ما تو من گوشه. یه روز ایبینی که ما و حکیمه و سایمون جمع کردیم و رفتیم داخل شهر هونه چای کردیم. اگر خدا بخواه این کار انجام میدیم اون وقت دیگه او رو تو نزدیکی ما نیتری بگو. سانی دان است که واو هر داشته برای من بایتنم و دیتیا او رو دیگه بلد نیستیم که زندگی کنم. فقط پروردگار اون موقع دونه شما کن. الان هم رو داخل کنم. بال جان رو داخل کنم. رو داخل کنم. قیافه اچ میگه ظرفه اصلا من مخت نروتون یا شور تربیه نروی شو صفه باید یه جوری از این زاب برم که حدیثه نفهم. بله. ببین آقای پاتور تو خیلی من قبول دارم خیلی به درد ما خوردی کمکمون کردی، ولی اگه تو بتونی کاری واسه ما انجام بدی که این خونه رو تش بکنی ببینیم یه 6-7 برزای شهر باشیم بچه ما به خوبی به دنیا بیا. خب یعنی خدا شاهده همیشه دعا میکنم که زندگی تو خوب باش. یعنی همیشه التماس میکنم که زندگی تو آقای پاتور صحیح و سالم. فقط عزیزی این کار واسه ما یه روزی انجام. باش. هر اگه پی دستم کسی پر شده واسه شما این کارا اگه خود انجام از مالی خوب شد خب کمک. باشه اگه چشم. کسی هم بهت کمک کرد پولی بهت داد کمک مالی بهت کرد هم ما رو از این زا بردار. باشه چشم. دست در نکنه. وظیفم عزیزی. خدایا خود کمک کن. دوست کسی نه پناه برام تو